تو بعدی مسترباز باحال با همکت بودیم واسه خودشون داستانا دار میخوا برن دستا بالا بالاتر سفت و یک بالا تا بعدی مسترباز باحال با همکت بودیم واسه خودشون داستانا دار مثل تیری به ما با نام خدا اینا شروع میکنن خدا به همه جمع شش گذارشیم با حال خوش دا حالی که میشه دنیا رو پشت دا ما این مستربازیم جون به کف اسرائیل با این کیف به ما جوره پس کمک حال همین حتی با پول کم یکم رفتم و مزه و شوره نه چون ما شورش در بردیم و زدیم در اون وریا که به اونا گوش دادیم حاضریم واسه چار چیز جون قابل و بدیم خدا وطن خونه باده و رفیق خیابونم توش موندیم واسه چار چیز یکی چون اجباره و دیگه جا نیست بعدش مرامه اون یکی هم اینجا جاش نیست آخری یکم عشقیه برگاه پایی میخوام برن دست بالا بالاتر سفت و یک بالا تا بعدی مسترباز باحال با همکت بودیم واسه خودشون داستانا دارن میخوام برن دست بالا بالاتر سفت و یک بالا تا بعدی مسترباز باحال با همکت بودیم واسه خودشون داستانا دارن رفی صفای هیچ جا رو نداره هیچ جا همه کوچیک با قرار پیش ما یاد بگیرن که یه سرباز از خودش میگذره و فکر پرداز ما یه مش سربازی فوق لیسانس بزرگترین دانشگاه کل ایران منظورم خیابون تحصیلات نه من جدول و به نیمکت ترجیح دادم این یکی ها اصلا سعی نکن باشیم مثل ما قسمت مام کردیم گاهی اشتباه ما با هر شرایطی خودمونو میدیم بفت کلی خون و عکس رو راهمون میریزه اما ناامیدی یعنی بیمانی بیدی بابا نلرز دیدیم مای پتبنده ترس نداره نزن بگو ما واسه جنگ حاضریم اگه طلبه میخوا برن دست و بالا بالاتر سفت و یک بالا تا بعدی مسترباز باحال با همکت بودیم واسه خودشون داستانا دارن میخوا برن دست و بالا بالاتر سفت و یک بالا تا بعدی مسترباز باحال با همکت بودیم واسه خودشون داستانا دارن بالاست برجم بی برو برگرد رفیق نگران نباش هیچ خود تو هستم ما یه مش سربازیم بودیم بیشتر جدی بگیر حرفم و تو فاز شوخی نیستم رفتن خیلی ها کنارمون این عیدم ها هستیم به یادتون میخوام شهیدا بدونن اگه هستیم خاکی واسه خونه پاکی شده که رو زمین باشیم همه لوتی ها بدونن که پرچم بالاست تو هم اگه مردیم ما هستیم ما دعا میکنیم جهان توی صلح باشه آمین آتیش کافیه به اندازه داشتیم زودتر برسه روزی که همه شادابم باشد که همه شاد باشه آروم هست و چون میخوام برن دست بالا بالاتر سفت و یک بالا تا بعدی مسترباز باحال با همکت بودیم واسه خودشون داستانا دارن میخوام برن دست بالا بالاتر سفت و یک بالا تا بعدی مسترباز باحال با همکت بودیم مهدیار و سنتو رو بیار تو میخوام برن دست بالا بالاتر سفت و یک بالا تا بعدی مسترباز باحال با همکت بیا بیا پرچم بالاست بیا بیا پرچم بالاست بیا بیا پرچم بالاست بیا بیا هنرمندی که گرسنه‌ست نداره صبح و شب خرابه یه باش دادگاه شد گفت از جوامه گفت پر از نهاله دورور محاله نزنم حرف حق و بلند قراره بکنن هلاکش پشت سر بلو جب خرابش جلوشم تنابه یه صدای میگه برو جنگ حلاله نه حلال نی واجبه حتی به جنگ مثل یه زن بیوه که داره به چند تا بچه یاد میده تکی که چطور باشن قوی میگه هر کی پرسی تو ولی بگیم باباس مریض بچه ها بپرسن میشه بابا رو دید چی بگه میره جلو آینه واسه خودش سیبیل میکشه به جنگ مثل آب جاری تورات شک نکنی میشه سخت درم سوراخ کرد کسی که هیچی واسه دست دادن نداره کسی که به تنها چیزی که فکر نمی کنه فراره کسی که هیچی واسه دست دادن نداره به جای مثل کسی که سالها زیر ظلم بوده زیر پوچ گفته میگه شکر خوبه میشه برد تو دل میده فوش حدود 29 روز ماهو چون که دیده جد رفیقاش در بندن و فامیلاشون بال میزنن اینجوری خودش داره رسالت و میره برسه به پیروزی مثل بیماری که نهایت درد و داره ولی مهارت داره لبخند بزنه وقت عیادت اون میدونه نباید برید امیدوار داروهاش بشن مفید واقع سرطانیه ولی ببینی شنگار یه سرماخوردگی جزئی داره اون نشون میده میشه روی تخت جنگی به این ترتیب میشه گفت یه پهلوون تازه اونم تختی
کسی که هیچی واسه دست دادن نداره، کسی که به تنها چیزی که فکر نمی‌کنه فراره، کسی که هیچی واسه دست دادن نداره. کسی که نابغه است ولی کلاس درس داره، میخوره بمب به جای زنگ، میره کنار مرز میگیره کلاش به دست، به نام حق قاضره به باشه مغز یه باش چقدر، تا اینکه واسه این و اون به ساز قصد یه سال بعد امیدواره همه باشن کنار هم تو لباس جشن، میشینه میزنه به خاکش لب، تو مشتش داره میده فشار یه عکس که پشتش نوشته به یادتم، پدری که واسه یه شکولا پول نداره ولی در عوض تو راه کول میکنه کوچولو رو تو بارو، هنو رو پاسون اونقدر سفت و سخت باز فامیلیشو میذاشتم فولاد بود. تو هم سر تو بگی بالا که تو باز کن بهتر حالا، کسی که هیچی واسه دست دادن نداره، کسی که به تنها چیزی که فکر نمی‌کنه فراره، کسی که هیچی واسه دست دادن نداره. اول با نفس خودت بجنگ، بعد تازه میفهمی دشمنهای واقعی کیان. زندگی میدون جنگه. کسی که هیچی واسه دست دادن نداره.